این جوان دلشاد مقیمی است. وی همگی 30 سال دارد. او خریدهای خود را همه روزه هم برای زندگی و هم برای نقلیاتش طریق کارتا و مخصوصا آنلاین پرداخت می‌کند. محض همین کار به وی امکان داد که غالب مرحله اول اکسیه پرداخت بردناک از بانک اسخاتا گردد. بسیارتر با QR کد اسخاتا آنلاین و اینچنین با لوکال کارت استفاده می‌برم. لاست من این QR کد رو بسیارتر استفاده می‌برم. زیاد از 5-6 سال گویما میشد. اینچنین من با دیگر دولت‌ها بودم. در دیگر دولت‌ها هم این QR کد بسیار استفاده می‌برند. خیلی بسیار خرسند شدم که در دولتی ما هم این چیز افزایش گردید و بسیار آدمان با این چیز باید استفاده برند. صبح امروز سنه 14 دکبر به دلشاد مقیمی مسئولین جمعیت سهامی گشوده بانک اسخاتا مبلغ پولی برد کرده‌اش 3000 سامانی و سرتیفیکت آن را سپاریدند. همچنین مسئولین به صاحب نقطه گاز تأمین کنی گازپروم نفت تحفه پولی به مبلغ 1000 سامانی سپاریدند. این کار به خاطر هوسمند نمودن صاحبکاران روی دست گرفته شد. از طرف بانک برای مزاجان برای رشد رونق دادن خدمات رسانی غیر نقدی این اکسیه به راه مانده شده بود. اکسیه از 3 مرحله یعنی که 3 دوره عبارت میباشد که از 1 آگوست تا 31 اکتبر دوام مییابد. یعنی که 3 بار 3 دوره هر آخری ماه همین اکسیه جانباز کرده می شود. یعنی که یک قسمت جانباز کرده شده آخری ماه به همین برد کرده ها معین کرده می شوند. با واسطه اسخاتا آنلاین یعنی که بانکی موبیلی اسخاتا و کارت های خود عملیات ها گذرانند. مبلغ این عملیات باید برابر و یا زیاده از 30 سامان باشد و آنها می توانند اشتراکچی این اکسیه شوند. حالا 2 مرحله دیگر در پیش است یعنی که آخری ماه سپتامبر و آخری ماه اکتبر یعنی که بردی اساسی جانباز کرده می شود که آنها می توانند تا 10,000 سامانی مبلغ برده نمایند. اقدام پرداخت بردناک از بانک اسخاتا از آغاز ماه آگوست تا 1 اکتبر دوام می‌کند و آن 3 مرحله را فرا می‌گیرد. در هر مرحله 8 نفری صاحب جایزه و تحفه‌های پولی می‌گردند. حضور شما مفنوشکور و نعیم جان ایوبов برای برنامه اطلاعاتی خبر.